امشب در 24 سوالات جدی از تهران درباره سرنوشت ذخایر اورانیوم غنی شده. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میگه ماهاست امکان بازرسی مراکز هسته‌ای تخریب شده در ایران رو نداشته. همزمان با ابراز نگرانی پزشکیان پیرامون درگیری‌های داخلی در صورت حذف خامنه‌ای، جروسلم پست میگه آمریکا و اسرائیل شاید بتونن از این اختلافات برای تغییر حکومت استفاده کنن. و اعلام نتایج اولیه انتخابات پارلمانی در عراق، گزارش‌ها از پیشتازی ائتلاف گروه‌های شیعی خبر میدن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در گزارش تازه‌اش میگه ایران همچنان اجازه ورود بازرسان به تأسیسات هسته‌ای بمباران شده رو نمیده و راستی آزمایی موجودی اورانیوم غنی شده این کشور به شدت عقب افتاده. آژانس به اعضا گفته این نهاد که باید ماهانه موجودی اورانیوم غنی شده تا 60% ایران رو راستی آزمایی کنه 5 ماهه به این مواد دسترسی نداره و ایران توافق قاهره برای از سرگیری کامل بازرسی ها رو باطل کرده. همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ماست. نیلوفر، به نظر میسه این تنش‌های ایران و آژانس داره وارد مراحل جدیدی میشه. بله دقیقاً یک بار دیگه حالا در این گزارشش آقای گروسی داره اشاره میکنه به نگرانی هایی که آژانس داره و بیشتر هم میشه از اینکه تداوم دانش در مورد فعالیت های هسته‌ای ایران رو داره از دست میده. 5 ماهی که دسترسی به ایران نداشتن. ایران باید گزارشی در مورد سایت های بمباران شده و اورانیوم غنی شده تا با غنای 60% رو به آژانس میده. این کار رو نکرده. دسترسی ها رو فقط برای سایت هایی که بهشون حمله انجام نشده بوده انجام داده. به نکته دیگه هم اشاره میکنه در این گزارش آقای گروسی و این که قبل از دقیقاً آغاز حملات اسرائیل به ایران به آژانس اطلاع داده که قرار از یک تأسیسات غنیسازی جدید در اصفهان رونمایی بکنه. قرار بوده آژانس به اونجا بره بررسی بکنه ماهیت این سایت رو، تجهیزاتی که در اون قرار گرفته رو، ولی با توجه به بمباران ها این اتفاق نمیفته و حالا آژانس هیچ اطلاعی در مورد این سایت نداره، اینکه تا چه میزان تخریب شده، آیا تجهیزاتی در اون بوده، موادی در اونجا قرار گرفته بوده یا نه، و در مورد این سایت و وضعیت اون هم میخواد اطلاع داشته باشه که در این زمینه هم اطلاعات کافی به آژانس داده نشده. از طرف دیگه میگه این اورانیوم غنی شده با غنای 60% که مشخص نیست چه سرنوشتی پیدا کرده هم یک بحث باعث نگرانی های بین المللی هم شده. در همه اینها آژانس خواستار همکاری بیشتر ایران. میدونیم که جلسه فصلی شورای حکام قرار هست که برگزار بشه تا 5 روز دیگه و در اون در واقع جلسه است که میتونیم بگیم احتمالاً بیانیه علیه ایران یا قطعنامه علیه ایران تصویب خواهد شد به دلیل اینکه همکاری‌های لازم رو انجام نداده و میبینیم از همین حالا ایران داره تلاش میکنه با متحدانش یعنی چین و روسیه راهکاری پیدا بکنه تا شاید جلوی چنین قطعنامه‌ای رو بگیره، هرچند که احتمالاً موفق نخواهد بود. در شرایط فعلی وضعیت مناسبی نیست. همکاری‌ها ادامه پیدا نکرده، نگرانی‌ها داره افزایش پیدا میکنه و خیلی ها وضعیت رو با قبل از حمله قبلی اسرائیل و آمریکا به ایران دارن مقایسه میکنن که اون زمان هم مثلا گزارشی از طرف آژانس در مورد فعالیت‌های هسته‌ای ایران منتشر شده بود، اون گزارش کلی که کشورهای اروپایی خواستارش بودن. ایران میگه حالا مکانیزم ماشه فعال شده، همکاری نکردن خودش رو گردن کشورهای اروپایی و آژانس میندازه و میگه که در واقع آژانس این حملات رو محکوم نکرده و حتی به نوعی تقصیر آژانس بوده که حملات علیه ایران انجام شده. این رو هم باید بگم که در مورد تأسیساتی که در اصفهان قرار داره و نمیدونیم کجاست، حتی اسمش دقیقاً چیه. عباس عراقچی در یک مصاحبه اگر اشتباه نکنم با فاینانشال تایمز گفته بود که این تأسیسات آسیب جدی دیده، ولی آژانس میخواد بیشتر در موردش بدونه. ممنونم از تو. همکارم نیلوفر پور ابراهیم از پاریس با ما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشک، برای خیلی‌ها شبیه دژاوو میمونه، میگن شبیه همون روزهای درست قبل از جنگ 12 روز است. درسته و خب به نظر میاد که جمهوری اسلامی هم با همون شیوه داره جلو میره. واقعا مشخص نیستش که برداشتشون از این که این شرایط رو جلو بردن چقدر میتونه
به نفع حتی بقای حکومت باشه، یعنی منطقی که داره سیستم رو جلو میبره چه میتونه باشه. میدونیم که توی روزهای گذشته گزارش‌های متفاوتی اومده از اینکه به نظر میاد برخی از این مواد ممکنه قبل از حملات به این پایگاه جدید توی کوه کلنگ در نزدیک اصفهان منتقل شده باشند. تونل هایی که به نظر میاد ممکنه خراب شده باشه ولی آسیب جدی اونجا ندیده باشه. به هر حال خیلی مبهم هست برای آژانس و احتمالاً برای ایالات متحده و کشورهایی که میخوان مطمئن باشن که حملاتی که در تابستون علیه ایران انجام شده لااقل برنامه هسته ایران رو متوقف کرده برای مدت معناداری. اگر که واقعا شرایط به این شیوه جلو بره، احتمال اینکه تنش‌ها بالاتر بره هست، چون آقای ترامپ هم بارها در این مورد صحبت کرده که اگر دوباره بخوام به سمت غنی‌سازی یا ساخت سلاح برن آمریکا هم وارد میشه و میدونیم که خب اگر که دولت آقای نتانیاهو هر راهی داشته باشه واسه اینکه بتونه آقای ترامپ رو تشویق بکنه به اینکه بار دیگه به ایران حمله بکنه، این کار رو خواهد کرد. همه اتفاقات منطقه، بازیگران دیگر رو هم که کنار هم بگذاریم، روسیه از این وضعیت سود میبره، چین حتی از این وضعیت سود میبره، از این وضعیت ابهامی که تنش‌ها در مورد ایران بالاست و احتمال اینکه دوباره آمریکا درگیر یک درگیری نظامی باشه در خاورمیانه لااقل به طور محدود، برای اونها هم منافعشون رو تامین میکنه. بنابراین این احتمال اینکه اگر که این رویه ادامه داشته باشه، دسترسی آژانس محدود باشه، هفته آینده قطعنامه علیه ایران قرار باشه صادر بشه و بعد باید دید که اون وقت اعضا چه پیشنهادی رو جلو خواهند برد و اینکه آیا شورای امنیت کاری میخواد بکنه یا اینکه فشارهایی که از نظر سیاسی وارد بشه باعث بشه که تحولات سیر سریعتری داشته باشه. شرایط داخل آمریکا هم البته هست که اون رو هم باید در نظر بگیریم، ولی به هر حال این شیوه جلو بردن پرونده هسته‌ای باعث نخواهد شد که این تنش‌ها در این شیوه که الان به نظر میاد متوقف شده تو این شرایط باقی بمونه. ولی طرف ایرانی هم میگه شرایط ما شرایط عادی نیست. چطور میشه انتظار داشت که دو کشور هسته‌ای بیان و تأسیسات ما رو بمباران بکنن؟ و اونطوری که حالا مقامات جمهوری اسلامی مدعی هستن، خود آقای گروسی هم اونها مدعیان که نقش بازی کرده در فراهم کردن شرایط این حمله اسرائیل و بعد الان انتظار داشته باشیم که نمایندگان آژانس بیان و از تأسیساتی که بمباران شده بازدید کنن. ببینید قابل درکه اگر که اون چیزی که قبل از جنگ اتفاق افتاده بود کمی متفاوت بود با رویکرد جمهوری اسلامی. مثلا اینه که شفافیتی که جمهوری اسلامی نداشته در این سالها اینجا هم داره تکرار میشه. ما در سالهای گذشته بارها و بارها دیدیم که آژانس در مورد دسترسی مشکل داشته، بارها و بارها رفتن ایران، قرار شده یک سری دسترسی هایی بدن. میدونیم که دوربین ها برای مدت ها قطع بود، فید دوربین ها رو نمیتونستن ببینن، بازرسی ها اونطوری که آژانس میخواست برگزار نمیشد. بارها نزدیک به جلسات شورای حکام یه سری تحولاتی انجام میشد، قول و قرارهایی میگذاشتن، یک نقشه راهی رو سرش توافق میکردن و بعد از اینکه اون جلسه شورای حکام گذشت دوباره روز از نو این قابل درک میتونه باشه که جمهوری اسلامی تردید داشته باشه، شک داشته باشه. حتی ممکنه برخی از اتهامات در مورد آقای گروسی آژانس اگر حتی به طور مستقیم درست نباشه ممکنه اسرائیل نفوذ اطلاعاتی کرده باشه. اینها رو در عموم ما نمیدونیم، دسترسی بهش نداریم. اما جمهوری اسلامی با توجه به شرایطی که درش هست، شرایطی که کشور رو دچار همچین معضلات جدی کرده، چطور میتونه مدیریت بکنه؟ و سوال مهمتر اینه که اصلا این بحث غنی‌سازی واقعا هدفش و اون منافعی که برای ایران میاره چه چیزیه؟ حتی برای جمهوری اسلامی، یعنی شما فرض بکنین تمام این ادعاهای جمهوری اسلامی درست باشه، آژانس نفوذ داشته باشه، اسرائیل دسترسی داشته باشه، همه اینها درست. در وضعیت فعلی غنی‌سازی و حتی داشتن سلاح هسته‌ای چه کمکی میکنه به حل و فصل مشکلات ایران با جامعه جهانی که از این
وضعیتی که توش گرفتار شده بیاد بیرون، مگر اینکه بحث بقای جمهوری اسلامی و چانه‌زنی باشه و اون چیزی که به هر حال منافع حکومت فعلی با مردم جایی که فاصله داره اصلا و خب تبعاتش روی دوش مردم خواهد بود. از این جهت به نظرم اونقدر اهمیتی نداره که ادعاهای جمهوری اسلامی صحت داره یا نداره. مسئله اینه که در نهایت جمهوری اسلامی اول باید تعیین بکنه که آیا میخواد حل اختلاف بکنه یا نه. اگر نمیخواد و به دنبال احیای صنعت غنیسازی و یا رفتن به دنبال سلاح هست، چه منافعی رو برای کشور داره میاره و هدفش چیه و لااقل این رو بتونه با مردم خودش در میون بگذاره که این رو به عنوان یک حکومت فعلا ما از جمهوری اسلامی چیزی ندیدیم. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن. یک روز بعد از ابراز نگرانی مسعود پزشکیان درباره اختلافات داخلی در جمهوری اسلامی بعد از حذف احتمالی خامنه‌ای، جروسلم پست نوشته آمریکا و اسرائیل شاید بتونن در آینده از این فرصت برای تغییر حکومت در ایران استفاده کنند. هرچند که در این گزارش آمده سقوط جمهوری اسلامی بدون جنبش اعتراضی گسترده و حمایت بخشی از نیروهای نظامی شاید ممکن نباشه. در همین حال اکونومیست هم نوشته در صورت بروز جنگ دوباره بین اسرائیل و جمهوری اسلامی، احتمالاً اسرائیل برای تغییر حکومت در ایران اقدام جدی‌تر میکنه. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه به ما پیوسته. سمیرا، همون موقع هم که جنگ 12 روزه بود خیلی تصورشون بر این بود که بنای اسرائیل و حتی شاید آمریکا تغییر رژیم هست، به خصوص اون روزهای آخر با اون توییت‌های آقای ترامپ. چه میگه حالا این گزارش جدید جروسلم پست؟ دقیقا همینطوره. آن زمان بسیاری برداشتشون این بود که اسرائیل برای نابودی جمهوری اسلامی جنگ رو آغاز کرده. آقای ترامپ هم چندین بار خطاب به علی خامنه‌ای نوشته‌هایی رو منتشر کرد، این که من میدونم تو کجا هستی، کجا مخفی شدی، ولی فعلا قصد کشتن تو رو نداریم. تا آمدیم روزهای گذشته نقل قول آقای پزشکیان آمد، ابراز نگرانی که او داشته در رابطه با کشته شدن علی خامنه‌ای و اینکه بعدش چه خواهد پیش آمد. حالا این بعد کشته شدن علی خامنه‌ای یا اگر یک درگیری باشه و علی خامنه‌ای براش اتفاقی در اون درگیری بیفته، بعدش چه خواهد شد، دستمایه یک مقاله تحلیلی بوده در جروزالم پست. نگاهی کردن به این که اسرائیل چطور می‌بینه. البته یک مقاله تحلیلی پشتش نقل قولی از دولت اسرائیل نداره، پشتش این مقاله تفکرات و ایده ها و اهداف دولت اسرائیل نهفته نیست. اینها چیزهایی است که نویسنده این مقاله این باورها رو داره. این که علی خامنه‌ای اگر با مرگ طبیعی از دنیا بره فضایی ایجاد خواهد شد. به نوشته این در این مقاله آمده یک هرج و مرج طبیعی ایجاد خواهد شد که اسرائیل و ایالات متحده میتونن ازش استفاده بکنند و با آمدن مردم به خیابان و با بودن یک فرمانده نظامی که بخواد از مردم پشتیبانی تسلیحاتی بکنه، احتمال سقوط جمهوری اسلامی بسیار زیاد میشه. اما اگر در جریان یک درگیری علی خامنه‌ای کشته بشه یا به ترتیبی علی خامنه‌ای بازداشت بشه یا ماجرای دیگه اتفاق بیفته مثل کودتا، یک جانشینی بیاد بر علی خامنه‌ای، نویسنده این مقاله بر این باوره که این میتونه یک نتیجه معکوس داشته باشه، باعث بشه که مردم پشت جمهوری اسلامی بایستن، ازش حمایت بکنن و اون سقوطی که مد نظر هست در داخل ایران اتفاق نیفته. این چیزیه که نویسنده جروزالم پست معتقده بر این باوره. اما یک مقاله مهم دیگر هم فرداد نوشته شده در اکونومیست راجع به شرایط کنونی خاورمیانه است. چند روزیه که تحلیل ها در این رابطه زیاد شده، شرایط بسیار ناپایداری هست، شرایط خطرناکی هست. بسیاری دارن نگاه میکنند که آیا این وضعیت حتی در کوتاه مدت قابل نگه داشتن، قابل ماندگاری هست یا نه، چه اتفاقی ممکنه بیفته. اکونومیست میگه که در 2 سال گذشته تغییراتی که رخ داد در خاورمیانه، حالا چه سقوط اسد باشه، چه روی اسرائیل با حزب الله لبنان باشه، چه از همه اینها مهمتر جنگ 12 روزه باشه، این تغییرات بسیار تغییرات دگرگون کننده ای بوده. یعنی تغییر ماهیت ایجاد میکرده در خاورمیانه، اما در این حال تغییراتی بوده که بی نتیجه مانده یا ناتمام مانده. به این خاطر سال 2026 سال بسیار مهمی در خاورمیانه خواهد بود. در
اکونومیست 3 تا مسئله رو بررسی کردن که چشم باید روی اون 3 تا باشه در 2026. یکی آینده غزه است، چطور بازسازی میشه، دیگری پیمان ابراهیم، بقیه کشورها چه میکنن، عربستان سعودی میپیونده نمیپیونده، اصلا مهمتر دور دوم درگیری بین اسرائیل و جمهوری اسلامی که آیا پیش میاد یا نه در 2026. و نویسنده این مقاله در اکونومیست میگه که اگر درگیری دیگری پیش بیاد، اون درگیری ماهیت تغییر رژیمی خواهد داشت و اسرائیل برای تغییر رژیم وارد یک درگیری دیگر با جمهوری اسلامی خواهد شد و در مجموع میگه 2026 برای کشورهای منطقه سال پر اضطرابی هست، مشخصا کشورهای عرب منطقه مثل عربستان سعودی با توجه به بحث عادی‌سازی روابط با اسرائیل و اینکه ممکنه اگر که اسرائیل بخواد جمهوری اسلامی را به قصد سقوط بزنه، از اون طرف جمهوری اسلامی به کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس حمله بکنه و همه اینها بخواد نگرانی‌های زیادی رو برای کشورهای اون منطقه ایجاد بکنه. ممنونم از همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، به ما پیوسته. آقای نامور حقیقی، در همین گزارش اشاراتی میشه به اینکه شاید بخش نظامی حاکمیت هم باید کاری بکنه برای یک تغییر رژیم احتمالی. چقدر واقعا با توجه به ساختار جمهوری اسلامی میشه تصور کرد که چه در داخل تغییری بخوان ایجاد بکنن، چه بخشی از حکومت بخواد کودتا بکنه علیه حاکمیت بالادستی؟ اصلا چنین مسیری برای تغییر حکومت ممکن هست در ایران؟ بله، با سلام خدمت شما جناب آقای فرزاد گرامی و بینندگان و شنوندگان تلویزیون ایران اینترنشنال. ببینید، تو پروژه‌ای که اسرائیل داشت، پروژه‌ای بود که پیروزی آسان و سریع و برق‌آسا در حقیقت تامین شده بود و هدفش این بود که رهبران نظامی، رهبران سیاسی و بحث غنیسازی و جایگاه موشکی و پایگاه نظامی رو مورد هدف قرار بدن و در اون سردرگمی احتمال داره که خب هم مردم مثلا حمایت کنن از این تغییر وضعیت و هم اونا بتونن به یک تغییر ساختاری ایجاد کنه. خب چند تا فاکتور باعث شد که این اتفاق بر مبنای پیشبینی اسرائیل رخ نده، به خصوص نوع بالا اومدن سیستم موشکی ایران که تونست بعد 15 ساعت پاسخدهی کنه و از همه مهمتر در همون سری هم کوششی کرده بودن برای زدن رهبر جمهوری اسلامی ولی ناکام مونده بود. شورای عالیت ملی هم ناکام مونده بود، بنابراین بخش از اون پروژه انجام نشد. اما در مورد اینی که با بلوک‌های قدرت تماس بگیرن، حتما رفتن در حال تماس گیری. ببینید، اینا با بخش‌های مالی سیستم که در بیرون پایگاه دارن حتما در ارتباطن و خب از اونا مشاوره میگیرن، استمزاج میگیرن. نکته دوم اینه که حتما میرن به سمت جذب یارگیری بخشی از بلوک نظامی تا ببینن آیا میتونن در یه موقعیت از اونا استفاده کنن یا نه. اما کارشون خب اینجا دشوارتره، برای اینکه ساختار نظامی رو به گونه‌ای چیدن که بعید میدونم که یه نفر بتونه بیاد یه موقعیت خلق کنه که هم تو بخش نظامی هم تو بخش عمومی مردم رو پشت سر خودش جلب کنه. کار بسیار سختیه. علتش هم این است که این تضاد، یعنی تفارقی که میان ارتش و سپاه هست، این امکان رو کم میکنه. علاوه بر این نوع فرماندهانی که چیده شده فرماندهانی هستن که بعید میرسه که ظرفیت پتانسیل چنین اقدامی رو داشته باشن. نکته سومش هم این است که اینی که حالا این فرماندهان پایگاه مردمی هم داشته باشن یا به اپوزیسیون هم ربط داشته باشن، اونم کار بسیار دشواریه. بنابراین این پروژه که بخشی از بلوک قدرت با بخش ناراضی تغییر کنه و متحد بشن و تغییر کنن، خب تنها راه گذار مسالمت آمیزه. در همه دنیا همین فقط کار میکنه. ولی اینی که آیا اونا بتونن یه همچین یارگیری کنن، من یکم بعید میدونم، جز این که ساختار دچار آشفتگی بشه بر اثر جنگ، بر اثر اختلافات یا بحث جانشینی. اون موقع ممکنه وقت تو این اختلافات یک گروه‌های با هم متحد بشن، گروه‌های نظامی با گروه‌های مالی، و اون موقع برن به سمت یک وضعیت جدید. این بحث زدن آقای خامنه‌ای خب الان خیلی جدی‌تر شده، در حدی که حتی خود پزشکیان هم بهش اشاره کرده. در یک سناریوی احتمالی اگر رویارویی دیگری صورت بگیره و خامنه‌ای رو حذف بکنن، به نظر شما بلافاصله بعد از اون چه اتفاقی میفته؟ ببین، سری قبلم کوشش کردن و ناکام موندن، ولی
برای اینکه این اتفاق بحران ایجاد نکنه در چند لایه دارن پیشبینی کردن الان برای که اون غفلت قبل انجام ندن. یکی اینه که هم در مورد رهبری هم در مورد رهبران نظامی و سیاسی پروژه‌های جایگزین گذاشتن. بنابراین یک آمادگی در مورد پروژه‌های نظامی و سیاسی که حتما جایگزینا تا چند رده مشخص شده، اما در مورد رهبری خب طبیعتاً خیلی به خاطر اینکه بسیار بحث برانگیز خواهد شد خیلی با چراغ خاموش خواهند رفت. در پشت سر به نظر میرسه دارن صحبت میکنن که بتونن این انجام بدن. نهاد رهبری میخواد رهبری آینده در دست خودش باشه، بنابراین کاندیدایی رو انتخاب خواهد کرد که بتونه مدیریت کنه. این قطعا روی این کار میکنن. یعنی با توجه به اینی که الان هم آقای خامنه‌ای تقریبا قبضه کرده دیگه آقای نابرحق، اینطور نیست اگر خامنه‌ای حضور فیزیکی نداشته باشه اون موقع چقدر این دعوای قدرتی ممکنه الان با محافظه‌کاری حرف میزنن احساس بکنن که خیلی خب الان فرصتی است برای یا نجات خودمون از یک فروپاشی کامل یا حتی اپوزیسیون بگن فرصتی است برای تغییر حکومت. بله ببینید الانم آقای خامنه‌ای الانم به نظر من اسرائیلیا پروژه رو متوقف نکردن. به خاطر همینم هم خود آقای خامنه‌ای علنی نیست، هم 300-400 نفر از مقامات مهم همه در حقیقت مثل شبهوار زندگی میکنن، زندگی عادی معمولی قبل از جنگ رو ندارن. یعنی این پروژه است که با توجه به دیتاهایی که اونا دارن در هر لحظه ممکن عملیاتی بشه. ولی حالا فرض کنیم عملیاتی شد، طبیعتاً همین که شما گفتید اختلافاتی داره شکل میگیره. مهم اینه که آیا این عملیاتی شدن این اتفاق موقعی است که جنگ هم باشه یا جنگ نباشه. اگر فرنامه ترور باشه خب ممکنه مدیریت کار براشون راحت تر باشه. این بستگی داره که اونا تونسته باشن توافق بخشی از بلوک قدرت رو گرفته باشن. ببینید قطعاً بخشی از بلوک قدرت ایران مخالف این سیاستایی است که آقای خامنه‌ای در مورد مذاکره با آمریکا، در مورد غنیسازی و بحث نابود اسرائیل دنبال میکنن. معتقدن ایران نباید وارد این درگیری‌ها بشه، این درگیری‌ها غیر ضروریه. جایی که ممکنه همشون متحد باشن بحث موشکی. در بقیه موارد اگر شما حتی نامه اصلاح طلبها رو نگاه کنید در اون سه مورد دیگه خواستار تجدید نظر در سیاست خارجی ایران شدن. بنابراین این اختلاف نظرها وجود داره، به طور جدی هم وجود داره. توی جامعه هم انعکاسش رو می‌بینید، توی گفتارهای هم دیروز آقای پزشکیان، آقای معرشی، بقیه هم توی گفتگوهای الیت‌ها می‌بینید و مشخصه که جامعه راهبرد بحث نابودی اسرائیل، بحث غنیسازی و بحث دشمنی ذاتی با آمریکا چیزی نیست که حاکمیت بتونه اللحاظ منطقی و حساب و کتاب امنیت ملی و تمامیت ارضی توجیه کنه. بله میشه توجیه ایدئولوژیکش کرد، میشه بحث‌های دیگه برد که مثلا آقا امام زمان ظهور میکنه، ولی از لحاظ منطق امنیت ملی و منطق سود و زیان که منطق اکثریت جامعه شده این قابل فروش نیست. و به خاطر همین اگر این ضربه یعنی اتفاق بیفته طبیعتاً این چالش وجود خواهد داشت. حالا آیا کاندیدای وجود داره که اونا جایگزین کنن؟ آیا مخالفین میتونن بسیج کنن؟ اینا همه میتونه صحنه تغییر بده. در سری قبلم در فوت آیت الله خمینی هم اختلاف جدی وجود داشت، ولی خب موقع آقای هاشمی بود تونست جمع کنه مجلس، یعنی هم پسر آقای خمینی بود هم آقای هاشمی تونستن سریع جمع کنن با اینکه آقای منتظری رو به عنوان یک قائم مقام رهبری برکنار کرده بود. الان سطح اختلافات بیشتره، نیروی میانجی که بتونه حل و فصل کنه، اجماع درست کنه عملاً وجود نداره. تو سپاه هم چهره‌ای که بتونه اجماع ساز باشه یا جامعه رو بیاره پشت سر خودش وجود نداره. همه اینا میتونه موقعیت رو دشوار کنه. تنها راه حل اینه که اینا به برخیشون هم گفتن یا خود آقای خامنه‌ای تغییر راهبرد بده یا واگذار کنه به شورای عالی امنیت ملی و مجمع تشخیص اونا انجام بدن، یا اینی که تغییر رهبری صورت بگیره که اون بتونه تغییر موازه بده. بدون تغییر راهبرد قطعا جنگ میان ایران و آمریکا و اسرائیل قطعی است و روز به روز هم میتونه ریسکش بره بالا، به خصوص اگر ایران در مورد غنیسازی با آژانس همکاری نکنه. و از همه مهمتر در مورد موشکی هم که قبلا هم امروز هم وزیر انرژی اسرائیل تاکید کرده که ما اگر ببینیم که تغییر مهمی داره در حوزه موشکی میفته حمله میکنیم. بنابراین یا بایستی قبول کنن وارد یه جنگ با چشمانداز نامعلوم برن یا تغییر راهبرد بدن که کشور از جنگ راهی پیدا کنه. این دوتا هنوز بحث
با اینکه شعارهای آقای خامنه‌ای تند جناح رادیکاله، ولی به نظر من در درون سیستم بحث‌های جدی وجود داره. آقای پزشکیان که معتقد به تعامل، حتی آقای لاریجی هم شعار تند میده، ولی در واقع خودش میدونه که حاکمیت ظرفیت ورود به یک جنگ گسترده با این ابعاد که این سری زیرساخت‌ها مورد حمله قرار خواهد گرفت نداره و بنابراین باید ببینیم که این زورآزمایی و چانه‌زنی به کجا ختم خواهد شد. حاکمیت منتظره که یه فرصتایی هم صحنه بین‌المللی ایجاد بشه که من بعید می‌دونم بتونه این موازنه رو تغییر کنه. ممنونم. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. آکسیوس میگه همزمان با آمادگی‌ها برای سفر محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی به واشنگتن در هفته آینده، مقامات آمریکایی و سعودی در هفته‌های اخیر مذاکرات فشرده‌ای رو هم برای نهایی کردن مجموعی از توافق‌ها از جمله پیمان دفاعی انجام دادن. بنا به این گزارش، جرد کوشنر، داماد و مشاور ارشد ترامپ، آخر هفته پیش به ریاض سفر کرده و با بن سلمان دیدار داشته و از طرف ریاض هم خالد بن سلمان، وزیر دفاع سعودی، با مارکو روبیو، پیت هگست و استیو بیتکاف در واشنگتن ملاقات کرده. آکسیوس میگه یکی از توافق‌های مورد بحث تضمین امنیتی آمریکا به عربستان و خرید بسته عظیم تسلیحاتی شامل 10 جنگنده F-35. بریم به کاخ سفید. همکارم آرش علی از اونجا به ما پیوسته. آرش، همه اینها در آستانه سفر روز دوشنبه ولیعهد عربستان به جایی است که تو در اونجا هستی، کاخ سفید. چه میدونیم در مورد چانه‌زنی‌های قبل از این سفر؟ خب فرداد، هر دیدی رو بازدیدی است. آقای ترامپ ماه می امسال سفر کرده بود به عربستان سعودی در قالب سفر خاورمیانه ایش. اونجا چند روز با محمد بن سلمان گذرونده بود. پایه اصلی سیاست خارجی دولت ترامپ به گواه مطبوعات در خاورمیانه بر اساس مذاکرات و توافقاتش با محمد بن سلمان است. روابط شخصی ترامپ، خانواده‌اش، دامادش با خانواده بن سلمان پوشیده نیست بر کسی و الان هم این بازدید که قرار است روز دوشنبه اتفاق بیفتد سابقه تاریخی جالبی دارد. یک ماه می اتفاق افتاد وقتی آقای ترامپ رفت به عربستان سعودی. همون ماه می گزارش قبلی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در اومد. یک ماه بعد جنگ شد بین ایران و اسرائیل. الان قرار است آقای بن سلمان بیاید. درست قبلش گزارش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی دوباره منتشر شده است. همه دارن صحبت میکنن راجع به بخش بعدی که ممکن است به جنگ بکشد بین ایران و اسرائیل و گزارشی هم که اکسیوس داده است در مورد توافقات پشت پرده و مذاکراتی که به شدت ادامه دارد. این چیزی بود که در واشنگتن ما پشت سر هم میشنیدیم، نه فقط در مورد سرنوشت توافقات بین آمریکا و سعودی، بلکه در مورد کشوری مثل سوریه، توافقاتی که بین امریکا و عربستان صورت گرفته است در مورد حمایت از دولت جدید، همچنین در غزه. و الان گزارش اکسیوس میگوید قرار است در سفری که دوشنبه انجام میدهد محمد بن سلمان به کاخ سفید یک توافقنامه یا پیشنویس یک توافقنامه امنیتی و دفاعی بین دو کشور امضا بشود. انتظار میرفت این یک توافقنامه امنیتی و یک پیمان دفاعی خیلی محکم باشد فرداد، شبیه اون چیزی که آمریکا با ناتو دارد. اما الان واشنگتن پست گزارش میداد که شبیه اون نخواهد بود، شبیه پیمان ناتو نخواهد بود، حتی شبیه اون توافقنامه‌های امنیتی و دفاعی که آمریکا با ژاپن دارد یا با کره جنوبی دارد، شبیه اونها هم نخواهد بود. واشنگتن پست میگوید بیشتر شبیه توافقنامه امنیتی خواهد بود که آمریکا با قطر جدیداً نوشته است، که یک توافقنامه امنیتی است ولی مشروط است و همه جور در واقع تضمینی نمیدهد به عربستان، غیر از اون بحث خرید جنگنده‌های F-35 و دکترین تا از دهه 60 کاخ سفید که همیشه برتری هوایی نسبی اسرائیل رو نگه دارد. اگر F-35 بفروشن به عربستان به این تعداد، برتری نسبی اسرائیل هم در این زمینه از بین خواهد رفت. و برخی هم در آمریکا هشدار میدهند به اینکه عربستان ممکن است در خط امنیتی آمریکا حرکت نکند. مشاورین آقای ترامپ میگویند این نگرانی‌ها بیهوده است و فروش جنگنده‌های F-35 باعث می‌شود عربستان بیاید در جبهه آمریکا در مقابل جمهوری اسلامی قرار بگیرد و متحدین امنیتی آمریکا رو تقویت کند. ممنونم از تو. آرش علی، همکارم از کاخ سفید با ما.
کمیسیون انتخابات عراق نتایج اولیه شمارش آرا رو اعلام کرده و ائتلاف محمد شیع السودانی نخست وزیر این کشور تا به حال بیشترین آرا رو کسب کرده. بر اساس اعلام رسمی بیش از 56% واجدین شرایط در انتخابات شرکت کردند. پیشتر یک منبع نزدیک به کمیسیون انتخابات عراق به ایران اینترنشنال گفته بود گروه‌های چارچوب هماهنگی بیش از 180 کرسی پارلمان رو به دست میارن. مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، به نظر میرسه که علیرغم بعضی تحریم‌ها از جمله تحریم مقتدا صدر نسبتاً حضور قابل توجه بوده و به نظرم میرسه که ائتلاف شیعی فعلا دست بالا رو داره. شاید نتیجه خوبی برای جمهوری اسلامی باشه. بله دقیقاً همینطوره. پیش بینی میشد که این بار میزان مشارکت 45% باشه. در دور پیشین 4 سال پیش 41% بود. ولی اینکه میزان مشارکت به 56% رسیده شگفت‌آوره و نتیجه خیلی خوبیه برای آنچه به بیت شیعی معروفه یا همین ائتلاف چهارگانه شیعیان که اینها پیشتاز بودن در انتخابات. میان این وسط علاوه بر این که برای ایران هم نتیجه خوبیه، برای مقتدا صدر نتیجه بدی بود، چون مقتدا صدر تحریم کرد انتخابات رو با این امید که تحریم او باعث میشه که نتیجه میزان در واقع استقبال عمومی از انتخابات، حضور مردم در انتخابات پایین بیاد و این به نوعی جایگاه او رو تقویت بکنه، ولی اینطور نشد، بلکه به عکس شد و اون سهمی هم که اون میتوانست در مجلس به خودش اختصاص بده نصیب رقیبان سیاسیش میان شیعیان شد. چه نتیجه این خواهد داشت در نگاهی که واشنگتن به عراق داره؟ چون می‌دونیم که اونها هم از نزدیک این انتخابات رو دنبال میکنن و به شکلی این انتخابات رو خیلی ها یک رقابت غیر مستقیم بین تهران و واشنگتن میدیدن. اولا تفاوتی که این بار میکنه این هستش که ممکنه که عراق وارد اون دوره طولانی بی‌دولتی نشه. قبلا همیشه اینطوری بود که بعد از انتخابات برای تشکیل ائتلافی که بخواد دولت رو در دست بگیره، اینکه نخست وزیر کی بشه، رئیس جمهور کی بشه، یک دوره طولانی از اختلافات پیش می اومد. ولی الان با نتیجه‌ای که از انتخابات حاصل شده و با حذف مقتدا صدر از صحنه تصمیم گیری به نظر میرسه که ائتلاف‌ها خیلی راحت‌تر بتونه شکل بگیره و تعیین رئیس جمهور و نخست وزیر به راحتی صورت بگیره. ممکنه که خیلی سریع اینها انجام بشه. آقای سودانی هم آمریکا روش نظر مثبت داره و هم ایران روش نظر مثبت داره و به نظر میرسه که اون بتونه همچنان بر جایگاه خودش باقی بمونه و همچنین و در عین اینکه مانند گذشته، یعنی در این دوره‌ای که آقای سودانی سر کار بوده، یک رابطه متوازنی رو با هر دو طرف، هم با آمریکا و هم با ایران، یک رابطه متوازنی رو پیش برده و احتمالاً بتونه که بمونه سر جاش و همین فرمان رو جلو بره و همین رابطه متوازن رو پیش ببره. ممنونم از شما. مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. نشست وزرای خارجه گروه 7 در شهر نیاگارا در کانادا در حال برگزاریه. این جلسه بر محورهای صلح پایدار در خاورمیانه، جنگ اوکراین و روسیه، رونق اقتصادی و امنیت در هند و پاسیفیک یا اقیانوس آرام و بحران در سودان و هایتی تمرکز داره. جزئیات بیشتر از همکارم مهسا مرتضوی. نشست وزرای امور خارجه گروه 7 در جنوب استان آنتاریو در منطقه توریستی نایاگرا آن لیک در حالی برگزار میشه که موضوعات اصلی این نشست از طرف آنیتا آنان وزیر امور خارجه کانادا اعلام شدن. موضوعاتی از جمله صلح و امنیت پایدار در خاورمیانه، رسیدگی به بحران در سودان و هایتی و همچنین مسئله جنگ روسیه و اوکراین که برای کانادا بسیار حائز اهمیت. اما علاوه بر کشورهای گروه 7 کشورهای دیگری هم به این نشست وزرای امور خارجه‌شون دعوت شدن، از جمله اوکراین، مکزیک، استرالیا، برزیل، هند، عربستان سعودی، کره جنوبی و آفریقای جنوبی و در کنار اینها نماینده اتحادیه اروپا هم حضور داره. این دومین باری هست که نشست وزرای امور خارجه گروه 7 در کانادا در سال جاری برگزار میشه. بار پیش در شارلووا بود، اما وضعیت جمهوری اسلامی از اسفند ماه، یعنی زمانی که
که جلسه پیشین وزرای امور خارجه تشکیل شد تا به حال بسیار متفاوت شده. مسئله جنگ 12 روزه، از بین رفتن سران نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی از جمله سران حماس و همچنین تضعیف قدرت هسته‌ای جمهوری اسلامی بعد از درگیری نظامی با آمریکا، اینها تمامی چیزهایی هست که میتونه روی نقش جمهوری اسلامی در صلح در خاورمیانه تاثیرگذار باشه. اما در این نشست مارکو روبیو وزیر امور خارجه آمریکا هم شرکت کرده، او که حالا در سردترین وضعیت روابط کانادا و آمریکا به این کشور آمده، به گفته آنیتا آنان قرار هست که تفکیک بکنن موضوعات رو و به موضوعات مطرح در سطح جهانی بپردازن. این در حالیه که خود مارکو روبیو اعلام کرده که هدف اصلیش در نظر داشتن منافع آمریکا در این نشست. بیانیه انتظار میره که در پایان روز چهارشنبه 12 نوامبر صادر بشه از طرف این گروه طبق روال سالهای گذشته که به این موضوعاتی که در صدر دستور جلسات این نشست قرار دارند میپردازه. مهسا مرتضوی، تورنتو. شماری از دموکرات‌های مجلس نمایندگان آمریکا بخشی از ایمیل‌های جفری اپستین درباره دونالد ترامپ رو منتشر کردند که به گفته اونها بر اساس این مدارک ترامپ از سوء استفاده‌های جنسی جفری اپستین باخبر بوده. کاخ سفید انتشار این ایمیل‌ها رو گزینشی و فریبکارانه خونده و گفته این ایمیل‌ها برای ایجاد روایت جعلی علیه رئیس جمهوری منتشر شدند. به گفته کاخ سفید، یکی از قربانیان این پرونده به نام ویرجینیا جفری که خودکشی کرده، پیشتر بارها تاکید کرده بود ترامپ در هیچ خطایی دست نداشته. همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مریم، چه نکاتی در این ایمیل ها بهش اشاره شده و چقدر آقای ترامپ رو میتونه به دردسر بندازه؟ خب فرداد، امروز قرار بود روز تاریخی بازگشایی دولت آمریکا باشه اینجا در کنگره، اما از صبح که این متن ایمیل ها منتشر شد به نظر میرسه این ماجرای رسوایی جنسی مرتبط با ترامپ به مراتب از روز بازگشایی دولت بعد از 43 روز در کنگره مهمتر است، چون کاملا فضای کنگره تغییر کرده و حالا صحبت هستی در خصوص این ایمیل ها هست. مشخصا در بخشی که مهمترین بخش این ایمیل ها هست، یعنی از صبح امروز 3 تا ایمیل منتشر شد توسط دموکرات ها بلافاصله جمهوری خواه 23,000 صفحه سند رو منتشر کردن. یعنی الان تمام این 23,000 صفحه سند در دست بررسی عمده مطبوعات دنیا قرار داره. من دیدم BBC هم که اصلا دل خوشی از ترامپ نداره این روزها به صورت لایو داره این اسناد رو بررسی میکنه. اما مهمترین بخش این ایمیل ها جایی هست که آقای جفری اپستین به خانم مکسول که دوست دخترش بوده ایمیل زده و از ترامپ به عنوان سگی یاد کرده که در اتاق با یکی از قربانیان جنسی بوده اما پارس نکرده. این متن کامل ایمیل هست. اسم اون قربانی جنسی رو اول دموکرات‌ها پنهان کرده بودن، بعد از اینکه کاخ سفید بیانیه داد و گفت اون قربانی جنسی خانم ویرجینیا جفری بوده، دموکرات‌ها اون رو تصدیق کردن و تایید کردن که بله همون فرد بوده. اما این فرد که هست، این خانم جفری فردی هست که در سال 2000 در ویلای آقای ترامپ کار می‌کرده در بخش اتاق ماساژ و بعدها گفته شده توسط جفری اپستین تغییر کرده موقعیت کارش و فردی هست که همین امسال خودکشی کرده. بعد از اینکه این فرد خودکشی کرد یک کتابی منتشر شد که در اون کتابش این خانم ادعا میکنه که آقای ترامپ رو فقط در حد چند دقیقه دیده، اون هم توسط پدرش به ترامپ معرفی شده. در نتیجه ایمیلی که امروز منتشر شده کل محتوای اون کتاب رو زیر سوال میبره، چیزی که کاخ سفید ازش به عنوان یک در واقع شهادت برای رفع این اتهامات داره مطرح میکنه. این تا به اینجای کار هست، کلی اطلاعات متضاد و اگرچه کلی اطلاعات بیشتر که قرار هست در ساعات آینده منتشر بشه. اما چرا مهم هست؟ امروز روز بسیار مهمی برای این پرونده محسوب میشه. در مجلس نمایندگان آمریکا این افرادی که داشتن این لایحه رو میبردن به صحن علنی که آقای ترامپ و خانم پنباندی رو ناچار بکنن تمام این پرونده رو افشا بکنه، یک رأی کم داشتن، رأی 218 هم. حالا امروز دقیقاً روز سوگند یاد کردن یک نماینده دموکرات هست از ایالت اریزونا که قرار هست این فرد رأی 218 هم باشه. قرار هست ساعت 4 بعد از ظهر، یعنی مثلا حدود 2 ساعت دیگه این سوگند یاد بکنه و بلافاصله همونجا رأی خودش رو بگذاره و در مراسم سوگندش هم گفته شده که احتمالاً 2 نفر از قربانیان جنسی مرتبط با آقای ترامپ قرار هست حاضر باشن. در نتیجه احتمال میره که به زودی این پرونده وارد مجلس علنی نمایندگان بشه و در پایان اگر در مجلس سنا هم رأی بیاره که باز هم احتمالش کم هست، آقای ترامپ ناچار خواهد شد تمام جزئیات این پرونده جفری اپستین رو که در واقع به نوعی بزرگترین رسوایی جنسی تاریخ آمریکا حداقل تا به این جای کار عنوان گرفته رو میتونه به خودش اختصاص بده.
ممنونم از تو. مرضیه حسینی، همکارم از کنگره آمریکا. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان هم از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، خیلی دیگه فرسایشی شده این پرونده اپستین. الان مدت هاست که وعده انتشار تمامی اسنادش رو میدن. خود آقای ترامپ و دادستانیش وعده‌اش رو داده بودن، گزینشی اطلاعاتی دادن. به نظر میسه که هر دو طرف، جمهوری‌خواها به نفع خودشون، دموکرات‌ها به نفع خودشون، گزینشی دارن سعی میکنن که بخشی از آنچه که در مورد اپستین میدونیم رو درز بدن. آنچه که الان دموکرات‌ها در مجلس نمایندگان منتشر کردن چقدر به نظر شما میتونه آسیب زننده باشه برای دولت؟ ببینید، مسئله اصلی این هستش که آقای ترامپ قطعا نمیخواد که در حال حاضر با توجه به مسائلی که باش مواجه هست در داخل کشور، در سطح منطقه، ونزوئلا، اروپا، چین و جاهای دیگه، موضوعی که در موردش دارن صحبت میکنن موضوع پرونده اپستین باشه. برای من از نظر سیاسی برای آقای ترامپ هزینه زیاد هست و به هر حال تمرکز جمهوری خواهان، تمرکز خودش رو نسبت به کاری که داره انجام میده کمتر میکنه و این مسئله خب آزاردهنده‌ای هستش و همونطور که شما گفتیم مسئله هست که سال‌هاست به هر حال در خبرها بوده. با هر فاش شدن جدید اطلاعات به هر حال چرخ‌های متفاوتی خورده، ولی الان در یک شرایطی هستش که به هر حال ممکن هستش که ما با یک برون رفت مواجه بشیم. یعنی در واقع به یک جایی برسیم که اطلاعات زیادتری از این پرونده منتشر بشه و به هر حال یک افکارعمومی جنبندی در این خصوص برسه. و دلیل اصلیش هم این هستش که به هر حال خود آقای ترامپ، پسرای ایشون، مشاوره ایشون مثل استیو بنن، الان رئیس اف بی آی کش پاتل، پن باندی که الان وزیر دادگستری هست، اینا کسی هستن که در طی سالهای گذشته اتفاقا روی مسئله تاکید زیادی کردن. کش پاتل که رئیس اف بی آی هست یا وزیر دادگستری خانم پن باندی، اینا کسی هستن که قبل از اینکه آقای ترامپ سر کار بیان بارها از این صحبت کردن که این لیست بعد یک لیستی وجود داره، تو این لیست دموکرات‌ها هستن و بعد این لیست منتشر بشه. اتفاقی افتاد بود که یه بخشی از طرفدارای آقای ترامپ کسانی هستن که معتقد هستن که باید به این موضوع رسیدگی بشه و حالا پیرامونین خود شما هم بهتر میدونین که تئوری‌های توطئه مختلفی در جریان هست و به هر حال شکاف جدی در خود جمهوری‌خواه در خصوص این مسئله وجود داره و شکافی هستش که خب به قول معروف که از اون زخمایی که خود آقای ترامپ و اطرافیان ایشون درست کردن. مسئله اصلی این هستش که الان در خود مجلس نمایندگان چند نفر از جمهوری‌خواه هستن، از جمله آقای مسی که یک نماینده جمهوری‌خواه است و خانم مارجری تیلر گرین که اینها موافق هستن که به هر حال یک لایحه‌ای رو بگذرونن که به موجب اون اطلاعات بیشتری در اختیار افکار، یعنی اول مجلس نمایندگان سنا قرار بگیره و بعد در اختیار افکار عمومی قرار بگیره. برای من در مجموع میخوام بگم که کل مسئله این هستش که خود طرح این موضوع در افکار عمومی، اینکه تیتر اول روزنامه بشه برای آقای ترامپ هزینه سیاسی داره، قطعا موضوعی نیست که بخواد بهش پرداخته بشه. از آنچه که تا الان فهمیدیم آقای معماریان، از اسنادی که در آمده، از پروازهایی که به این جزیره آقای اپستین در جزایر ویرجین آمریکا صورت گرفته، مشخصه که همه کسانی که به اونجا رفتن، از سیاستمداران آمریکایی و بریتانیایی گرفته تا اصحاب قدرت، میدونستن که او آدم مرتضی که نیستش. مشخصه که دختران جوان رو به این جزیره میبره، با روحیات و رفتار او به نظر آشنا بودن. ولی به نظر میسه که الان سوال کلیدی اینه که چند نفر از افرادی که به این سفرها رفتن در اقدامات مجرمانه، از جمله احتمالاً در رابطه داشتن با دختران زیر سن قانونی مشارکت داشتن. شما این نکته خیلی خوب رو اشاره می‌کنید، چون به هر حال اپستین علاوه بر این ماجرایی که به هر حال درش درگیر بوده، یه شخصیت پرنفوذی در سیاست نیویورک بوده، یه شخصیت پرنفوذی در سیاست آمریکا بوده. کسایی که اهدا کننده مالی هستن رو به هر حال میشناخته، در فاندریزینگ ها یا اون مراسم ها یا به برنامه‌های مربوط به کمک اهدای مالی برای کاندیداهای سیاسی شرکت می‌کرده، حضور فعال داشته و برای از جهات مختلفی آدم شناخته شده بوده. خب خیلی افراد زیادی رو چه در حوزه افراد معروف در این افراد ثروتمند مثل بیل گیتس و اینها تا افراد سیاسی باش هش و نش داشتن. همونطور که شما گفتیم مسئله مهمی هستش که کدومشون در خصوص این اقدامات مجرمانه آگاهی داشتن یا مشارکت کردن. این مسئله هستش که به هر حال نمایندگان مجلس آمریکا میخوان، مجلس نمایندگان آمریکا میخوان بدونن چه جمهوری خواهان چه دموکرات‌ها. مسئله است که خب افکار عمومی هم نسبت بهش حساس شده، ولی خب به خاطر وزنی که داشت
داشته در سیاست نیویورک یا سیاست آمریکا در اون سالهایی که برای فعال بوده، افراد زیادی رو چشم و نشر کردن و فقط ایمیل داشتن یا صحبتی که این فرد کرده در صحبت محاوره‌ایش با مشاورش یا با نویسندگان یا روزنامه‌نگاران قطعا نمیتونه که سند جرم باشه برای یک